داریا نیکولایونا سالتیکووا یک کنتس روسی و قاتل زنجیره‌ای بود و سال 1755 تا 1762 متهم به قتل بیش از صدها زن جوان بود و به خاطر شکنجه و جنایات وحشیانش همتراز با الیزابت باتوری مجارستانی بود. داریا در یک خانواده اشرافی ثروتمند روسی به دنیا آمد و با الکسویچ سالتیکووا که یک نجیب زاده بود ازدواج میکنه. اونها دو پسر داشتند، تئودور و نیکولاس. داریا در سن 25 سالگی همسرش را از دست میده. با مرگ شوهرش اون ثروت قابل توجهی رو به ارث برد و در عمارت بسیار بزرگ با دو پسر خردسالش و تعداد زیادی از رعایا زندگی میکرد. داریا که با نام سالتیچیخا شناخته شده بود، زمانی که همسرش را از دست میده دچار یک بیماری روانی شد که به هیچ کس اعتماد نداشت. از خدمتکارانش یکی از هدیه‌هایی که همسرش به اون هدیه داده بود و دزدید. پس از اینکه داریا از ماجرای دزدی باخبر شد، بسیار وحشیانه اون دختر مورد شکنجه قرار داد. مجبور کرده بود که گوش تنش رو بکنه، سرخ بکنه و بخوره. از اون روز به بعد اون برای سرگرمی و لذت بردن از فریادهای قربانیان خود شروع به شکنجه و قتل دختران باکره کرد. اون پس از شکنجه و سرانجام قتل اونها از گوشتشون میخورد و حتی برخی دختران رو مجبور میکرد که اون رو در خوردن هم نوعشون همراهی کنند. اون برای شکنجه اونها رو وادار میکرد روی زغال گداخته قدم بذارن و یا زیر ناخنهاشون سوزن فرو میکرد. در نهایت یکی از خدمتگزارانش به کلیسای در مسکو خبر میده که کنتس داریا در قصدش دختران رو شکنجه میکنه. بسیاری از شکایات اولیه به مقامات در مورد مرگ و میرها و اتفاقاتی که در عمارت اون اتفاق میافتاد نادیده گرفته شد. به هر حال اون با افراد بسیار قدرتمند و ثروتمند در دربار سلطنتی روسیه و اشراف روسیه ارتباط بسیار خوبی داشت، اما در نهایت بستگان قربانیان تونستن دادخواستی رو نزد ملکه کاترین دوم ارائه بدن. کاترین تصمیم میگیره که سالتیکووا رو به صورت علنی محاکمه بکنه و سالتیکووا در سال 1762 دستگیر میشه. طبق تحقیقات 138 مورد مرگ مشکوک شماره شد، اما سالتیکووا به جرم کشتن 38 رعیت با ضرب و شتم و شکنجه تا سرحد مرگ مجرم شناخته شده بود. چندین نفر از همدستان اون هم مجرم شناخته شدند و به شلاق در ملأ عام و سپس به کار سخت محکوم شدند، اما سیاست باز اینجا خودنمایی میکنه. ملکه کاترین مطمئن نبود که چطور اون رو مجازات بکنه، چرا که مجازات اعدام در سال 1754 در روسیه لغو شده بود و ملکه به حمایت اشراف نیاز داشت. در نهایت در سال 1768 سالتیکووا رو به 1 ساعت در مسکو به زنجیر کشیدند و اون رو با نوشته‌ای در گردنش که میگفت این زن شکنجه کرده و به قتل رسونده در ملأ عام قرار دادن. بسیاری از مردم برای تماشا اومده بودند و اون رو مورد تمسخر قرار میدادند. سالتیکووا به حبس ابد در صومعه ایوانوفسکی در مسکو محکوم شد. سالتیکووا در 9 دسامبر 1801 درگذشت و در کنار دیگر بستگانش در گورستان صومعه دونسکوی به خاک سپرده شد. شهرت و اعمال داریا سالتیکووا همواره بخش برجسته از تاریخ روسیه بوده. در سال 2022 یک سریال 16 قسمتی با عنوان دوشس خونین با الهام از زندگی اون از آمازون پرایم ویدیو پخش میشه.